دوستان سلام. امروز هم به یکی از پاساژهای معروف و محبوب تهران اومدیم و قراره چند دقیقه رو اونجا قدم بزنیم. پاساژ چارسو در سال 91 در منطقه 12 تهران افتتاح شد. مساحت این مجتمع زیبا 5700 متر مربع هستش و تو زمینه تجاری، فرهنگی و تفریحی فعالیت میکنه. مجتمع چارسو 6 طبقه داره که طبقه همکف اون اغلب به فروشگاه ها و نمایندگی های لوازم خانگی معروفه. طبقه اول تا چهارم هم مخصوص فروش لوازم دیجیتال، موبایل، لپتاپ و گجت های مخصوص به اونه. طبقه پنجم هم شامل رستوران و فودکورت میشه که با نمای سر تا سر شیشه‌ای فضای فوق‌العاده‌ای رو ایجاد کرده. طبقه ششم هم کلاً مخصوص بخش فرهنگی پاساژ میشه. تو این طبقه چندین سالن سینما وجود داره که از جدیدترین تکنولوژی های روز دنیا برخوردار هستن. در قسمت ورودی پاساژ چارسو بخش پذیرش قرار داره که میتونه به راحتی به سوالات شما پاسخ بده و شما رو راهنمایی کنه. در قسمت شمالی مجتمع هم چند آسانسور وجود داره که تا طبقه ششم افراد رو منتقل میکنه. پله برقی های زیبایی هم دور تا دور در مرکز پاساژ قرار دارن که میتونید حین رفتن به طبقات تمام بخش ها رو تماشا کنید و لذت ببرید. ایستگاه مترو سعدی و ایستگاه مترو تئاتر شهر هر دو برای اومدن به پاساژ چارسو مناسب هستند. البته باید کمی پیاده روی کنید تا به پاساژ برسید. بیارتی های خط راه آهن تجریش هم در ایستگاه جمهوری توقف میکنه که با حدود 10 دقیقه پیاده روی میتونید به بازار چارسو برسید.
فودکورت بزرگ بازار چارسو با ظرفیت 800 نفر غذاهای بسیار با کیفیتی رو در اختیار شما قرار میده و میتونه بهترین گزینه برای استراحت بعد از گشت و گذار باشه. از فست فودها و رستوران‌های معروف اون میشه به آشپزخانه سبز، چیتربرگر، رستوران ایتالیایی سوفیا و رستوران ویژه غذاهای مدیترانه‌ای اشاره کرد. فودکورت مجتمع چارسو با تنوع غذایی بالا برای هر سلیقه‌ای مناسبه و چون در طبقه بالای خودش پردیس سینمایی چارسو قرار داره، معمولاً آخر هفته بسیار شلوغ‌تر از روزهای دیگه است. در این طبقه قسمتی هم به عنوان تراس تعبیه شده که میتونید تو فضای باز تهران رو تماشا کنید.